سر صبحی قندم رو چک کردم 120 بود. آیا من دیابت دارم؟ در ظهر بعد از نهار قندم رو چک کردم 200 بود. آیا من دیابت دارم؟ HbA1c هست که میگه مربوط به قند خونه. من اون رو رفتم چک کردم، عدد 6 بود. من دیابت دارم. رفقا، من سامان هستم و قراره توی این ویدیو راجع به آزمایش های قند خون صحبت کنم و بگم که کدوم آزمایش ها برای قند خون کاربردیه و ما ازش استفاده میکنیم که ببینیم شما دیابت دارین یا نه. محدوده های طبیعیش رو بهتون بگم، محدوده پردیابت یعنی قبل از اینکه شما دیابتی بشین رو بهتون بگم و کلا یه جورایی یادتون بدم خودتون بفهمین قند خون دارین یا نه و بهتون بگم که لازمه اقدام کنین برای دیابتتون یا نه و قراره توی این ویدیو خودت یاد بگیری آزمایش قند خون خودت رو تفسیر کنی. همونطور که میدونی دیابت علائم خیلی زیادی داره که یه سریاش هم برات توی کپشن آوردم. مثلا دیده تغییر کرده، زخم میشه، زخم دیر خوب میشه، دچار پرنوشی شدی، دچار پر ادراری شدی، شباهی میری دستشویی پشت سر هم، میل به غذا پیدا کردی، اشتهات زیاد شده و از طرفی کاهش وزن پیدا کردی و همه اینا میتونن یه جورایی علائم دیابت باشن. اما اینو بدون که هیچ کسی رو یه پزشک با یه علامت نمیگه که تو الان دیابت داری. مثلا تو الان میگه پیش دکتر میگه من پرنوشی دارم و دکتر بگه خب باشه تو دیابت داری و شروع کنه به تو درمان بده. همیشه برای دیابت ما آزمایش درخواست میدیم و بر اساس این آزمایشاست که ما به شما تابلو دیابتی رو میزنیم یا تابلو دیابتی بودن رو از روی شما برمیداریم. بریم ببینیم این آزمایش‌ها چیا هستن. فقط اینو بدونید که ما قراره توی این ویدیو راجع به دیابت نوع 2 صحبت کنیم و حرف من راجع به کسایی که دیابت نوع 1 یا انواع دیگر دیابت دارن نیست و قراره راجع به تشخیص دیابت نوع 2 چیزی که الان توی جامعه ما زیاده صحبت کنیم. ببین، ما در برخورد با جواب یه آزمایشی که برامون میارن 3 تا افراد داریم. افراد اول افراد طبیعی هستن، یعنی آزمایشاشون هر چی که ما ازشون چک کردیم نرماله، علائمی هم ندارن. افراد دوم ما بهش میگیم پردیابتیک. یعنی چی؟ یعنی این افراد به نسبت اون افراد طبیعی در خطر بالاتری نسبت به دیابتی شدن قرار دارن، خطر بالاتری نسبت به عوارض قلبی عروقی دارن و سومین دسته‌ای که برای ما اهمیت داره همون دسته‌ای هستن که دیگه ما بهشون تابلوی دیابتی بودن رو میزنیم. میگیم که آقا شما با توجه به آزمایشت و علائمت دیابت داری. بریم سراغ آزمایش ها و ببینیم شما جزء کدوم دسته این از افراد هستین. طبیعی هستین، پردیابتی هستین یا درگیر شدین با دیابت. اولین آزمایشی که قرار راجبش صحبت کنیم آزمایش قند خون سر صبح شما هستش. یعنی آزمایش قند خونی که شما 8 ساعت قبلش هیچ کالری دریافت نکردید. ما میخوام ببینیم شما سر صبح وقتی هیچ قندی نخوردی 8 ساعت قبلش قندت چقدره، که توی برگه آزمایش شما ممکنه با کلمه BS نشون داده بشه، ممکنه به صورت FBS نشون داده بشه یا ممکنه به صورت FGP نشون داده بشه. خب اون سه دسته افرادی که بهت گفتم یادت بیار. حالا اگر این عدد قند خون صبح شما کمتر از 100 بود شما جز افراد طبیعی هست. اگر بین 100 تا 125 بود شما جز افراد پردیابتی هستی، یعنی در ریسک بالاتری نسبت به اون افراد طبیعی قرار داری نسبت به دیابت. ممکنه تو هم جزء افراد دیابتی بشی طی چند سال آینده. و اگر اون عدد بیشتر از 126 بود ما میتونیم بگیم که شما دیابتی هستی. این یه نکته داره و نکتهش هم اینه که اگر عددت بیشتر از 126 بود و علامتی نداری باید دوباره آزمایش تکرار بشه. این آزمایش سر صبح اگر دوباره هم بالای 126 بود دیگه ما میتونیم اونجا تشخیص اینو بزنیم که شما دیابتی هستین. یعنی اگر بالای 126 بود باید 2 بار تکرار بشه. یه دیگه از آزمایش‌های خیلی خوبی که ما ازش استفاده می‌کنیم HbA1c هستش. یعنی دقیقاً این توی کاغذ آزمایش شما نوشته شده. این چیه؟ این میاد قند خون شما رو طی 2 تا 3 ماه گذشته به ما نشون میده. چقدر خوبه، درسته؟ خیلی برای ما میتونه کاربرد داشته باشه که اینکه مثلا شما دیابت دارین یا نه. و یه جای دیگه کاربرد داره، درمان برای شما شروع میشه، ما میخوام ببینیم درمان روی شما جواب داده یا نه. دوباره میایم HbA1c شما رو چک میکنیم. پس چه شما دیابتی باشین چه دیابتی شده باشین ما HbA1c خیلی به دردمون میخوره. عدداش چجوریه؟ اون سه دسته افراد بیار تو ذهنت. افراد اول افرادی هستند که طبیعی هستن. اگر عدد HbA1c اینا کمتر از 5 و 6 بود شما اصلا
تابلوی دیابت و پردیابت روی شما قرار نمیگیره و طبیعی هستید. اگر عدد برای شما بین 5 و 6 تا 6 و 14 هم بود، شما جز افراد پردیابتی هستی و ریسک بالایی برای دیابتی شدن داری، و اگر بیشتر از 6 و نیم بود شما جز افراد دیابتی هستی. این هم همون نکته رو داره. اگر از شما اندازه گیری شد عدد شما بیشتر از 6 و نیم بود، یک بار کافی نیست و 2 بار باید این آزمایش تکرار بشه، و اگر 2 بارش بالای 6 و نیم بود شما دیابتی میتونیم بگیم هستین. این هم از هموگلوبین A1C. یکی دیگه از آزمایش هایی که ما برای دیابتی ها درخواست میدیم، البته کاربردش کمتر شده چون که یکم سخت‌تر هستش، اینه که میان به فرد گلوکوز میدن بخوره، همون قند میدن بخوره و 2 ساعت بعد از اینکه اون قند خورد میان قند خونش رو اندازه گیری میکنن. توی برگ آزمایش به چه صورت دیده میشه؟ به صورت ممکنه BS2HPV نشون داده بشه یا ممکنه 2HPG نوشته شده باشه. هر کدوم از این دوتا همین منظور رو میرسونه. عدداش بشه صورت فرد طبیعی کمتر از 140، اصلا ربطی به دیابت نداره. فرد پردیابتیک 140 تا 199 اگر بود ما میگیم شما پردیابتیک هستین، و بیشتر از 200 رو میگیم دیابتی، اونم باز هم با همون شرط که 2 بار تکرار بشه، و اگر 2 بار بالای 200 بود ما میتونیم بگیم که این فرد دیابت داره. آزمایش‌ها اصلی رو خدمتتون گفتم، با همینا ما میتونیم دیابت رو تشخیص بدیم. برو نگاه کن آزمایشاتو، FPS تو نگاه کن، HbA1c تو چک کن، اگر برات چک شده قند 2 ساعت بعد از خوردن گلوکوز تو چک کن و ببین اعداد چجوریه، و اگه سوالی داری ازم بپرس که بتونیم برات تشخیص دیابت رو بذاریم و کمک کنه که تو سریعتر اینو بفهمی. خب یا برو آزمایش بده و متوجه شو و بیا ببین چه کار میتونیم برات کنیم. اما یه حالت دیگه داریم، این حالت خیلی حالت جالبه. این یک بار آزمایش میتونه تشخیص دیابت رو برای شما بذاره. این حالت رو تصور کن تو مثلا میگم پرنوشی داری، پرادراری داری و پرخور شدی، وزنت کم شده، احساس میکنی دیابت داری، همینجوری مثلا ساعت 9 صبح ساعت 10 شب پا میشی میری اورژانس، پزشک قند تو رو چک میکنه میبینه قند رندوم تو بالای 200. این علائم کلاسیک دیابت به علاوه یه قند خون رندوم بالای 200 با یک بار ما میتونیم تشخیص بدیم که شما دیابتی هستیم و باید تحت درمان قرار بگیریم. پس اینم حالت چهارم برای ما شد. کلا 4 حالت: قند صبح شما، HbA1c شما، قند 2 ساعته بعد از خوردن گلوکوز شما، و یه حالتی هم که گفتم شما علائم دارین، همجوری قندتون رو میگیرن یهو میبینن بالای 200 که این با یه بارم قابل تشخیصه، ولی 3 روش قبلی حتما باید 2 بار تکرار بشن که بگیم ما دیابتی هستین. این از تشخیص دیابت از طریق آزمایشات. شما الان به صورت راحت میتونید آزمایشاتون رو بخونین. اگر هم جایش پیش اومد که متوجه نشدین برام کامنت کنین، توی کامنت ها خدمتتون توضیح میدم.